درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز قرار هست با هم دیگه یک آموزش بسیار جذاب و زیبایی رو با هم داشته باشیم که میتونید از اون به عنوان دستگیر زیر گلدونی، زیر لیوانی استفاده کنید. فوق العاده جذاب. موتیف دستگیره طرح ستاره‌ای هستش که از الگوی بافت ترکی پیروی میکنه. پشت و روی کار قابل استفاده از کار بسیار تمیز و زیبایی هم هست. قطر این کار برای من 18 سانتی متر شده که با کانوای آکریل تاپ و قلاب شماره 3 میلیون رو بافت زدم. میتونید اون رو بزرگتر کنید یا کوچیکتر ببافت. کار بسیار زیبایی هست که خیلی هم زود بافته میشه. پس بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب هم یاد نره. برای شروع بافت ابتدای گره سر قلابمون میزنیم، بافت رو شروع میکنیم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم. میام درون زنجیره اول یک پایه بست میزنم و به این صورت اینجا یک حلقه تشکیل دادم. یک زنجیره میزنم. یه خورده نخ رو کشیده تر میگیرم، میام درون همین حلقه شروع به بافت میکنم. پایه پفی ببافم. 1 2 و 3 بار نخ گرفتم. حالا دستم رو روی نخ اصلی میذارم، به این صورت نخ میگیرم و برمیگردم. همون نخی که نگه داشته بودم رو میگیرم، یک بست میزنم و یک زنجیره. به این صورت من یک پایه پفی بافتم. باز هم نخ کشیده تر میخوام همین فضایی که الان اینجا بست زدم دوباره وارد میشم و با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی میبافم، ولی یکی نمی کنم، یعنی به صورت نیمه میبافم. برمیگردم درون حلقه، باز هم نخ میگیرم و یک پایه پفی میخوام ببافم. به این صورت من 2 تا دسته روی قلابم دارم. خب نخ رو نگه میدارم، نخ اصلی رو به این صورت میکشم میارم بیرون، برمیگردم، یک پایه بست و یک زنجیره. من میام اینجا ابتدای بافت روی مارکر هم بهش بدم، بین این 2 تا پایه اینجا یادمون نره یک مارکر دادم. خب و این الگو رو باید تکرارش کنم. نخ خورده کشیده تر همونجا با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی ولی به صورت نیمه. برمیگردم درون حلقه، یک پایه پفی دیگه هم اینجا میبافم به این صورت و اون رو توی 2 مرحله میبافمش و یک زنجیره میزنم و ادامه میدم. باید 6 بار تکرار بشه. به این صورت این 3 بار برمیگردم درون حلقه، با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی نیمه و به این صورت همه رو میبافم و یکی میکنم یک زنجیره. ببینید الان 1 2 3 4 مرتبه من اینجا اون رو تکرارش کردم. یک بار دیگه هم تکرار کنم تا ادامه رو با هم ببافیم. خب ببینید دوستان 1 2 3 4 5 مرتبه تکرار کردم. برای بار ششم باید 6 بار این الگو تکرار میشد دیگه. میام ابتدا همینجا یک پایه پفی نیمه میبافم، درون فضا یک پایه پفی نیمه هم اینجا میبافم، این 2 دسته. حالا مارکر رو در میارم و میام جایی که مارکر زده بودم هم توی این فضا با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی دیگه هم اینجا میبافم. 2 به صورت نیمه میبافم. روی قلابم 3 تا دسته دارم. حالا همه رو با هم یکی میکنم، یک بست میزنم، یک زنجیره و به این صورت این الگو رو بافت زدم. ببینید ما اینجا یک گل ستاره ای رو در واقع بافتیم که 6 تا پر داره. ادامه میدم. همینجا یک پایه پفی نیمه، فضای بعد یک پایه پفی نیمه دیگه هم میبافم. 2 تا دسته رو قلاب دارم و به این صورت اون رو میبافم و یکی میکنم. حالا میام همینجا
یک مارکر میزنم ابتدای بافت رو داشته باشم و دم بافت رو همینجا یک پایه پفی نیمه دیگه میبافم. ابتدا یک دسته رو قلاب توی همون فضا یک پایه پفی نیمه شد 2 تا دسته. به این صورت یکی میکنم، یک بست میزنم، یک زنجیر. ببینید ما این ستاره هایی که میبافیم همونطور که گفتم باید 6 تا پر داشته باشه تا کامل بشه. الان 1 2 3 4 5 یک پرش مونده تا اون رو کامل کنم. پس اینجا میام تکرارش میکنم، یک پایه پفی، فضای بعد هم یک پایه پفی میبافم. الان ببینید 1 2 3 4 5 6 اینجا 6 تام کامله. پس میام روی قسمت بعدی هم یک پایه پفی میبافم. الان 3 تا دسته روی کار دارم، همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و یک زنجیره میزنم. 2 تا دسته اینجا کامل شد. باید این الگو رو تکرارش کنیم. تکرار میکنم. پس یک پایه پفی، دو تا دسته دارم روی قلاب، یکی میکنم به این صورت اون رو میبافم. الان ببینید 5 تا دسته دارم. پس باید تکرار کنم. حالا وقتی به 5 تا دسته رسید دیگه روی قلاب باید 3 تا دسته داشته باشیم، یعنی 3 تا پایه پفی نیمه روی قلاب داشته باشیم. خب به این صورت این الگو رو کامل میکنم. توی فضای بعدی هم به همین شکل شد. پس 3 دسته. خب یکی میکنیم و ابتدا یک پایه بست، یک زنجیره. به همین صورت دور ادامه میدم. همینجا یک پایه پفی نیمه، فضای بعدی هم یک پایه پفی، 2 تا دسته رو قلاب و یکی میکنم، یک زنجیره. حالا ببینید 5 تا پایه پفی رو 5 تا پر دارم. پس باید یه ستایی ببافم، اون ستارم در واقع تکمیل میشه. به این صورت فضای بعدی اون رو ادامه میدم. 3 تا دسته رو قلاب به این صورت اون رو میبافم، یک زنجیره میزنم. خب الان ببینید من 3 تا ستارم رو اینجا کامل کردم و به همین روش این الگو رو ادامه میدم. خب من به آخر رشک که رسیدم یه ستایی رو اینجا کامل بافتم. حالا یک زنجیره میزنم. ببینید الان ستاره آخرم 1 2 3 4 5 تا داره. پس گفتیم هر وقت 5 تایی شد باید یه ستایی دیگه ببافیم. آخر رشک 2 تا ستایی پشت سر هم بافته میشه. یکیش رو بافتم و این هم دومیش. به این صورت یک دسته پایه پفی، این هم دسته دوم. حالا مارکر رو در میارم و میام همونجا تکرارش میکنم. 3 بار نخ میگیرم و در واقع 3 تا پایه پفی دارم روی قلاب که اون رو به این صورت یکی میکنم و این بافت حلقه رو به این صورت من کامل کردم. یک ستاره وسط داریم، 3 تا ستاره دورش، 1 2 3 4 5 6 به این صورت. خب حالا برای شروع رج بعدی میام یک زنجیره میزنم. برای شروع رج سوم میام همینجا نخ که خوده کشیده تر یک پایه پفی رو دوباره میبافم به صورت نیمه و میام توی فضای بعدی هم یک پایه پفی به صورت نیمه میبافم و اون رو به این شکل یکی میکنم، یک بست، یک زنجیره میزنم و میام همینجا یک مارکر به کارم میدم. خب و ادامه میدم.
حالا همینجا یک پایه پفی. ببینید ما ستاره‌مون 5 تا پر داره، پس باید 3 تایی ببافیم. 1 2 3. فضای بعد هم یک پایه پفی نیمه. به این صورت من 3 تا دسته دارم رو قلاب که همه رو با هم. وقتی که خواستم این رو یکی کنم، الان میخوام رنگ بعدی رو اضافه کنم، میخوام این گلها رو ببافم، پس با رنگ مورد نظر میام اضافه میکنم در واقع نخ رو. بستی رو که میخوام بزنم به این صورت یک نخ میگیرم و یک زنجیره میزنم و نخ جدید رو در واقع من اینجا اضافه کردم. حالا با نخ جدید ادامه میدم. همینجا یک پایه پفی نیمه. حالا دسته بعدی رو که میخوام ببافم میام با نخ صورتی ادامه میدم. نخ سفیدمون هم همراهمون باشه. خب به این صورت میام توی فضای بعد هم یک پایه پفی دیگه هم اینجا میبافم. 2 تا دسته دارم، یکی سفید شد یکی صورتی. به این صورت اون رو یکی میکنم و یک زنجیره میزنم. حالا همینجا با رنگ صورتی ادامه میدم. 1 2 و 3. یک پایه پفی اینجا بافتم. ببینید 1 2 3 4 5 تا پر دارم، پس میام همینجا یک پایه پفی دیگه هم اینجا میبافم و میام توی فضای بعدی هم یک پایه پفی میبافم. به این صورت باز هم 3 تا دسته روی پایه دارم که همه رو به این شکل یکی میکنم، یک بست و یک زنجیره. خب حالا ادامه میدم. همینجا با صورتی یک پایه پفی، فضای بعد یک پایه پفی دیگه میبافم و میام توی فضای سوم اون رو ادامه میدم. یک پایه پفی. به این صورت 3 تا دسته رو قلاب دارم که اون رو به این شکل یکی میکنم. بستی رو که میخوام بزنم میام با رنگ سفید انجام میدم. یک نخ میگیرم، یک بست و همونجا یک زنجیره و ادامه میدم. حالا با سفید یک پایه پفی نیمه تعویض رنگ میکنم با صورتی توی فضای بعدی یک پایه پفی نیمه. ببینید ما اینجا چون که 1 2 3 4 تا پر داریم، پس باید این رو 2 تایی ببافیم. 2 تا دسته دارم، یکی میکنم به این شکل، یک زنجیره میزنم. خب تا این 6 تا پر ستاره کامل بشه، باز هم همینجا یک پایه پفی توی فضا ادامه میدم. یک پایه پفی نیمه، فضای بعد هم یک پایه پفی می بافم و به این صورت اون رو کاملش میکنم با یک پایه بست. خب به این صورت ببینید بین این گل سفید تا سفید بعدی ما 2 تا دسته اینجا صورتی رنگ داریم، یعنی که 2 تا ستایی بافته شد. خب حالا ادامه میدم اون رو. 1 2 3 4 5 تا پر داریم، پس باید ستایی ببافیم. یک پایه پفی نیمه اینجا کار میکنم، فضای بعد یک پایه پفی نیمه و فضای سوم هم به همین صورت یک پایه پفی نیمه کار میکنم، اون رو میبافم، ولی بستش رو میام با رنگ سفید میزنم به این صورت و یک زنجیره الگو رو تکرار میکنم. همینجا یک پایه پفی، بعدیش رو با رنگ صورتی میبافم،
به تعداد پرهای ستاره که دقت داشته باشید خیلی راحت میتونید ببافید که دسته رو بعد دوتایی ببافید یا ستایی به این صورت. خب این الگو رو باید ادامه بدیم. الان ببینید 1 2 3 4 5 تا دارم، پس بعدیش که میشه ششم و دسته 3 تا دسته باید ببافم. نخ سفید هم همراهمون هست. این 2 دسته میام توی فضای بعدی، یک دسته دیگه رو تکرارش میکنم و به این صورت اون رو بافت میزنم و یک زنجیره به این شکل. این الگو رو به این صورت ادامه میدم. الان دسته بعدی رو که من باید ببافم باید ستایی ببافم، ولی بست آخرش رو میام با رنگ سفید میزنم و اون رو ادامه میدم. از این شکل‌های سفید ما پوفیای سفید در واقع باید 6 تا داشته باشیم. الان من 3 تاش رو بافتم تا نیمه رفتم و به همین صورت اون رو کامل میکنم. خب من رج رو تقریبا به انتها رسوندم. ببین یک دسته رو بافتم ستایی و دسته بعد رو هم ستایی میبافم که ستاره این وسطمون تشکیل بشه. این 3 و میام توی دسته بعدی هم یک ستایی دیگه میبافم. خب 3 تا دسته رو قلابم دارم به این صورت، اون رو یکی میکنم. بعد از اینکه اون رو یکی کردم بست آخرش رو میام با رنگ سفید میزنم تا اینجا پوفی سفید رو شکل بدم. پس همینجا 1 2 3 بار نخ سر قلاب. ببینید دسته بعدی 1 2 3 4 5 کامل هستش، پس من باید اون رو ستایی ببافم، یعنی یه دونه پر دیگه بهش اضافه کنم کامل میشه. توی همون فضا یه ستایی دیگه میبافم، آخر رج استثنایی به این شکل بافته میشه. خب و حالا دسته سومش رو مارکر رو در میارم، میام جایی که مارکر زدم یک دسته ستایی دیگه هم میبافم. به این صورت 3 تا دسته رو قلاب دارم، یکی میکنم همه رو با رنگ صورتی. ببینید این میشه شکل بافت. پس آخر رج هم استثنا من به این شکل بافتم. 1 2 3 4 5 6 تا پایه پوفی سفید هم به بافتم اضافه شده. بافت رو ادامه میدم. برای شروع رج چهارم یک زنجیره میزنم و همینجا یک پایه پوفی میام توی فضای بعدی هم یک پایه پوفی میبافم. 2 تا دسته رو قلاب دارم به این صورت، اون رو یکی میکنم و یک زنجیره و همینجا یک مارکر به کارم میدم به این شکل و حالا ادامه میدم. 1 2 3 4 5 تا دسته دارم. خب اینجا رو دقت کنید، یک پایه پوفی اینجا، فضای بعد هم یک پایه پوفی 2 دسته و فضای سوم هم یک پایه پوفی، این شد 3 دسته. به این صورت همه رو یکی میکنم. بستی که قرار هست بزنم رو میام نخ جدید رو به کارم اضافه میکنم و یک بست و یک زنجیره. حالا من 3 تا نخ کنار هم دیگه دارم. به این صورت اونها رو بذارم که به هم دیگه گیر نکنن. خب بافت رو ادامه میدیم. حالا 2 تا نخ اضافه دیگر رو هم همراه هم میارم به این شکل. همینجا میام یک پایه پوفی با رنگ سبز میبافم به این صورت. دسته بعدی رو که میخوام ببافم میام با سفید اون رو انجام میدم. یک پایه پوفی، دسته بعدی رو هم
توی فضای بعدی که وارد میشم باز هم با همین رنگ سفید ادامه میدم. یک پایه پفی، به این صورت یک دسته سبز دارم، 2 تا دسته سفید، همه رو با هم به این شکل یکی میکنم. بستی رو که میخوام اینجا بزنم میام با رنگ سبز انجام میدم. به این صورت و یک زنجیره میزنم. خب و حالا همینجا با رنگ سبز ادامه میدم. یک پایه پفی میبافم و فضای بعدی میشه، ببینید ما اینجا 2 تا پفی سفید بافتیم، 2 تا صورتی، پس باید 2 تا دسته در واقع داشته باشیم روی قلاب. 1 2 و 3. خب به این صورت اون رو یکی میکنم و یک بست میزنم و یک زنجیره. حالا این نخ سفید رو ببینید اینجا مشخصه بین این 2 تا سبز. این نخ سفید رو که کامل بکشیم اینجا بسته میشه و در واقع از رنگمون چیزی پیدا نمیشه. 1 2 3 4 5 تا پر دارم، پس باید دسته بعدی 3 تایی بافته بشه با صورتی. 1 نخ هم همراهمون هست، 2 و 3 دسته بعدی هم با صورتی. به این صورت همه رو با هم یکی میکنم و یک پایه پفی بافتم، در واقع کاملش کردم. ادامه میدم. یک زنجیره، همینجا یک پایه پفی، دسته بعدی هم باز باید 3 تایی بافته بشه که یک ستاره رو ما اینجا کامل داشته باشیم و اینجا وارد میشم. فضای بعدی هم یک پایه پفی، به این صورت یکی میکنم همه رو. بستی رو که قرار هست بزنم تکرار میشه از اول رج دوستان، میام با رنگ سبز اون کار رو انجام میدم به این صورت. خب ادامه میدم با رنگ سبز، یک زنجیره هم زدم، 3 تا پایه پفی. دسته بعدی رو که قرار هست ببافم میام با رنگ سفید ادامه میدم. یک پایه پفی، فضای بعد هم یک پایه پفی با رنگ سفید میبافم به این صورت و همه رو یکی میکنم. بستی رو که قرار هست بزنم باز با رنگ سفید میام انجام میدم به این صورت. یک زنجیره میزنم و با سبز ادامه میدم. یک پایه پفی، دسته بعدی رو میام با سفید میبافم. ببینید 1 2 3 4، پس باید 2 تایی ببافیم. ادامه میدم با رنگ زمینه، یکی میکنم، یک بست و یک زنجیره. نخ سفیدی رو که اینجا دارم میکشم، این کار به این شکل بسته میشه. این الگو رو باید ادامه بدیم دوستان، 6 مرتبه باید تکرار کنیم دور این پایه پفی های سفیدی که بافتیم. پس یک پایه پفی اینجا، ببینید 1 2 3 4 5 تا پر داریم، پس باید ششمیش رو هم ببافیم و توی فضای بعدی هم یک پایه پفی. حالا همه رو با هم یکی میکنم، یک زنجیره میزنم همونجا با صورتی، یک پایه پفی، فضای بعد هم یک پایه پفی و فضای بعد تکرار میکنم. 3 تا دسته روی قلاب دارم، همه رو به این صورت یکی میکنم. بستی رو که قرار هست بزنم میام با رنگ سبز انجام میدم. خب تکرار میکنم. یک زنجیره همینجا، یک پایه پفی و
پفی بعدی با رنگ سفید. یک دسته دیگه هم بافتم و دسته بعدی هم با رنگ سفید ادامه میدم. به این صورت 3 تا دسته دارم، همه رو با هم یکی میکنم. بستی رو که میخوام بزنم باز با رنگ سبز انجام میدم و یک زنجیره میزنم. خب همینجا با سبز ادامه میدم. یک پایه پفی و فضای بعد یک پایه پفی حالا این رو با هم به این صورت یکی میکنم، یک زنجیره. به این صورت نخ سفید رو هم کشیدم. خب این الگو رو باید دوستان به همین صورت گفته شده ادامه میدیم و کامل میکنیم. الان اینجا من باید 2 تا دسته صورتی ببافم، 2 تا دسته ای که رو هر کدوم 3 تا پای پفی دارم که به این قسمت رسیدم. باز تعویض رنگ انجام میدم. خب به آخر رج که رسیدیم دوستان ببینید من این قسمت رو بافتم، یک دسته سبز رو هم بافتم. حالا میام با رنگ زمینه باید ادامه بدم. خب ما حالا اینجا ببینید 1 2 3 4 5 تا پر داریم. خب پس باید یه ستایی ببافیم. یه دسته الان رو قلاب دارم، بعدی رو با رنگ صورتی یا رنگ زمینه انجام میدم. این 2 تا دسته روی قلاب و مارکر رو هم در میارم، میام روی پایه‌ای که مارکر بوده یک دسته دیگه هم اینجا بهش اضافه میکنم، بو هم میشه 3 تا دسته و به این صورت اون رو یکی میکنم. نخ سفید رو میکشم. این میشه شکل بافتمون. حالا من این 2 تا نخ رنگی رو دیگه بهش احتیاج ندارم، پس این 2 تا رو قطع میکنم. به این صورت این پایان رج 4ممون هستش. برای شروع رج 5 دیگه فقط رنگمون تک رنگ هست دیگه. همینجا یک پایه پفی، فضای بعد دوستان یه نکته رو بگم، اضافه های نخ رو تو بافتتون نگیرید، چون که بعداً با سوزن از لابلای نخی که هر رنگ هست کار کنید، چون اگه لابلای بافت بگیرید دیده میشه و کار دیگه درو در نمیاد پشتش، یعنی خود تمیز نمیشه. خب ادامه میدم، میام توی فضای بعدی یک پایه پفی. ببینید 1 2 3 4 فضای بعدی 4 پر بوده، پس یه 2 تایی باید ببافم. اینجا یک زنجیره میزنم، یک مارکر بهش میدم و ادامه میدم بافت رو. خب همینجا یک پایه پفی میرم، 1 2 3 4 5 بعدی رو هم یه 2 تایی باید برم که بشه 6 تا. عذر میخوام، بعدی رو 3 تایی میرم چون 5 تا پر دارم دیگه. یه پایه پفی نیمه همینجا. به این صورت 3 تا دسته روی قلاب دارم که همه رو با هم یکی میکنم و یک زنجیره میزنم. همینجا یک پایه پفی، 1 2 3 4 5 بعدی رو هم باید 3 تایی برم. امیدوارم متوجه شده باشید منظورم چیه. پایه پفی، 3 تا دسته دارم که همه رو با هم یکی میکنم، یک زنجیره. ادامه میدم 1 2 3 4 5 پس باز هم 3 تایی میبافم، 2 و 3 همونجا یک دسته دیگه. فضای بعد یک دسته دیگه. به این صورت اون رو یکی میکنم.
این شکل. ببینید الان این میشه گوشه ضلعمون هست. اینجا رو ببینید 1 2 3 4 تا دسته دارم. پس اینجا باید 1 2 یه دوتایی ببافم. 2 تا دسته پایه پفی داشته باشم به این شکل. اون رو میبافم و یکی میکنم و این الگو رو باید دور تا دور کارم ادامه بدم. این دورگیری بافتمون هست تا بخوایم به حاشیه بافت برسیم. ببینید 1 2 3 الان اینجا 1 2 3 4 5 تا دسته دارم. پس باید 3 تایی ببافم. 1 2 و 3. دسته بعد 1 2 3 دسته بعد 1 2 3 همه رو با هم یکی میکنم. 1 خوشه 1 زنجیره. ادامه میدم. دسته بعد هم 3 تایی بافته میشه. 1 2 و 3 1 3 تایی دیگه. دسته بعد 1 3 تایی دیگه و همه رو یکی میکنم. به این شکل ادامه میدم. 1 2 3 4 5. پس بعدی رو هم باید 3 تا دسته داشته باشم روی قلابم. خب به این صورت دیگه این تکرار هست. حالا برای دوستان مبتدی تر به این شکل ادامه میدم. 3 تا دسته رو قلاب دارم. همه رو با هم یکی میکنم. 1 زنجیره تکرارش میکنم. و دسته بعدی به این صورت. خب ببینید دسته بعدی 1 2 3 4 تا من پر دارم. پس اینجا باید دوتایی ببافم. به این دقت داشته باشید. خیلی راحت و ساده بافته میشه. جایی که 4 تا پر داریم 2 تا دسته پای پفی میبافیم. 1 زنجیره. خب الان ببینید بعدی شد 1 2 3 4 5 تا پر. پس باید 3 تایی ببافم. 1 2 3 اینجا. به همین صورت این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. خب دوستان به این صورت که میبینید من بافت رو دور تا دور کامل کردم و در آخر به جای مارکر هم اومدم 1 3 تایی بافتم. حالا اینجا من از این پای پفی هایی که روی کار قرار گرفته 30 تا از این پای پفی ها من اینجا دارم. خب میریم با هم دیگه برای رج حاشیه بافت. اینجا 1 زنجیره میزنم. همینجا 1 پایه کوتاه میبافم. به این پایه کوتاه هم 1 مارکر میدم و ادامه میدم. حالا این پای پفیا 2 تا لوپش رو به این صورت میگیرم و روی هر کدوم 2 تا پایه کوتاه میبافم. 1 و 2. در این فضا 1 پایه کوتاه 2 تا لوپ پایه پفی 2 کوتاه 1 جا. به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. روی پفی 2 تا لوپش رو میگیرم. 2 پایه کوتاه در فضا 1 پایه کوتاه. 2 پایه کوتاه در فضا 1 کوتاه و به همین صورت این الگو رو دور تا دور ادامه میدم. به این شکل 2 پایه کوتاه در فضا 1 پایه کوتاه اون رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم مارکر رو در میارم و بست میزنم روی اولین پایه کوتاه. به این صورت برای شروع رج دوم حاشیه 1 زنجیره میزنم. همینجا 1 پایه کوتاه میبافم. باز هم میام به همین کوتاه هم 1 مارکر میدم و بافت رو ادامه میدم. 3 زنجیره میزنم. پایه کوتاه بعد رو رها میکنم. میام روی پایه بعد 1 پایه کوتاه
3 زنجیره، یک پایه رها بعدی، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه رها بعدی، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه رها بعدی، یک کوتاه، 3 زنجیره و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. خب این رو ادامه بدیم تا برسیم به گوشه بافت که من میام یه نکته رو اینجا بهتون بگم. خب ببینید به گوشه بافت که رسیدیم 3 تا پایه برامون باقی میمونه. من الان 3 تا زنجیر زدم، این 3 تا پایه رو رها میکنم، دیگه نمیام رو پایه دومش یه پایه کوتاه بافم. این 3 تا رها میشه، میام روی کوتاه اول رج یک پایه بست میزنم به این صورت. خب برای شروع رج بعدی با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم، یک زنجیره میزنم همینجا، 2 پایه کوتاه، یک پایه بلند و همونجا 2 پایه کوتاه رو تکرار میکنم. توی فضای بعدی 2 پایه کوتاه تک میبافم، در واقع 2 تا کنار هم. فضای بعد 2 پایه کوتاه، یک پایه بلند، همونجا 2 کوتاه دیگه تکرار میکنم و این الگو توی همه فضاها تکرار میشه. فضای بعد 2 پایه کوتاه، فضای بعدی 2 کوتاه، یک پایه بلند، همونجا 2 کوتاه دیگه تکرار. فضای بعد 2 پایه کوتاه، فضای بعد 2 کوتاه، یک پایه بلند، همونجا 2 کوتاه دیگر رو تکرار میکنم. به این صورت میشه شکل بافتمون که این رو دور تا دور من کامل میکنم. خب دوستان امیدوارم که از این کار بسیار زیبا و یه مقدار متفاوت هم خوشتون اومده باشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. روزگارتون خوش، خدا نگهدارتون.